بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. بینندگان عزیز و محترم، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. مباحث دینی ما در مورد دعا کردن و در مورد این عبادت بزرگ یعنی دعا و در مورد شرط و شروط دعا به اتفاق یکدیگر ادامه می دهیم. در نشست گذشته پیرامون حدیث نبوی و اذا سألت فاسأل الله و اذا استعنت فاستعن بالله نکاتی مهم به سمع حضور شما سروران گرامی رسانده شد. مختصری از نشست گذشته عرض کنم برای اینکه با توجه به این روایت و اذا سألت فاسأل الله اینجاست که هرگاه در مورد مصیبتی، مشکلی، گرفتاری، معضلی بخواهی دعا کنی و درخواست استعانت کنی، اینجاست که فقط و فقط از الله عز و جل بخواه، لا غیر. فقط و فقط گریه هایت و دعاهایت و راز و نیازهایت با الله ذوالجلال باشد، لا غیر. و عرض شد بر این که یک بنده مسلمان بایستی که برای رفع مشکلات خودش متوجه الله واحد عز و جل شود و دعا کند و اصرار و سماجت هم کند و استمرار کند بر دعا. عرض شد در نشست گذشته بر این که زمانی که یک بنده مسلمان دعا می کند و دو دست دعا برای راز و نیاز بالا می برد، دو راه بیش نیست. یا این که این دعاها به لطف و کرم الله واحد عز و جل استجابت می شود، یعنی این که زمانی که یک بنده دعایی داشته باشد الله واحد عز و جل به لطف و کرمش اون دعاها را استجابت می کند. پس مورد اول استجابت کردن دعا. مورد دوم ممکن است یک بنده مسلمانی دعاهایی داشته باشد اما استجابت نشود، دعاهایش استجابت نشود. اینجاست که عرض شد بر این که استجابت کردن دعا به حکمت باری تعالی برمیگردد، یعنی این که الله واحد عز و جل به علم غیب احاطه دارد، علم غیب دارد. الله واحد عز و جل میداند که این دعایی که بنده‌ام می کند اگر این دعا برای او استجابت کنم به نفعش می باشد و یا به ضررش. من و شمای نوعی دعا کننده ما دعا می کنیم و آرزو داریم که این شی برای ما برآورده شود، استجابت شود، اما نمیدانیم که اگر این استجابت شد، این دعا برای ما استجابت شد، آیا این به نفع ما خواهد بود و یا به ضرر ما. ما به ظاهر قضیه قضاوت میکنیم، به ظاهر برای یک موردی دعا میکنیم و میخواهیم که استجابت شود و به این معتقدیم که اگر این استجابت شد، این دعای من استجابت شد، اینجاست که من رستگار و خوشبختم. اما من و شما علم غیب نداریم، لیکن الله واحد عز و جل علم غیب دارد و میداند اگر هم دعای بندم استجابت کنم در واقع به نفع و خیریت او نمی باشد. پس این یک مورد قضیه. مورد دوم تا اینجا ما در نشست گذشته به طور کامل توضیح دادیم. مورد دوم، این بنده مؤمن برای مدتی این همه دعا داشته و دعا می کند، دعایش که به ظاهر استجابت نشد. الان این بنده مسلمان چه فکری می کند؟ می گوید که من این همه زمان دعا کردم ولی استجابت نشد. حال این بنده مؤمن مبادا که اظهار پشیمانی کند که من این همه دعا کردم و استجابت نشد.
اظهار نارضایتی نکند که من این همه دعا کردم و استجابت نشد. به هیچ وجه اظهار نارضایتی نکند، چرا که دعا کردن در حد خودش عرض شد در نشست‌های آینده برای اینکه عبادت می باشد. توی دعا کننده یعنی یک عبادتی انجام دادی. و فراتر از این همه دعاها که انجام گرفته، این همه دعایی که به یک بنده مؤمن داشته، این دعا به هدر نخواهد رفت. یک بنده مسلمان ضرر نمی کند از این همه دعاهایی که داشته. ممکن است این بنده مسلمان فکر کند این همه دعا کردم مستجابت نشد، ولیکن بایستی معتقد باشد که این دعاها نزد الله واحد عزوجل برای او محفوظ می باشد، برای او نگه داشته شده، برای او ذخیره شده است. توجه فرمایید، این لطف و کرم الله واحد عزوجل. در این دنیا دعای بندهش استجابت نکرد، چرا که حکمتش اقتضا می کند که دعای این بنده استجابت نشود. استجابت یعنی این که به صلاح او نیست، به نفع و خیریت او نیست. حال الله واحد عزوجل ارحم الراحمین است، اعدل العادلین است. الله واحد عزوجل به کسی ظلمی نمی کند. ان الله لا یظلم مثقال ذره. الله واحد عزوجل به بندگانش رحیم است و مهربان. ولا یظلمون فتیلا ولا یظلمون نقیرا. یعنی الله واحد عزوجل به هیچ وجه به بندگانش ظلم و ستم نمی کند، حتی به اندازه کوچکترین چیزی. در واقع الله واحد عزوجل یک مثالی میزند تا اینکه بندگانش متوجه شوند که الله عزوجل اعمال بندگانش را نادیده نمیگیرد و به اونها ظلم نمی کند. توجه بفرمایید، این هسته خرمایی که شما در نظر بگیرید، هسته خرما، پشت این در واقع هسته خرما یک در واقع گردی کوچکی می باشد، یک دانه بسیار ریزی می باشد. الله ذوالجلال می فرمایند که من به اندازه این نقطه پشت هسته خرما هم به کسی ظلم نمی کنم. و باز هم مثال دیگری میزد در آیه دیگری چنین آمده است که همین هسته خرما اگر در واقع شکافی که بین این هسته خرما وجود دارد، در شکم این هسته خرما یک لایه بسیار ظریفی شفافی می باشد و زیر همین باز هم یک گودال بسیار ریزی می باشد. باز هم الله واحد عزوجل می فرمایند به اندازه این هم که باشد من به بندگانم ستم نمی کنم. الله عزوجل بسیار رحیم است، بسیار مهربان است به بندگانش. پس توجه بفرمایید، حال این بنده این همه دعا داشته در حیاتش، در سجده هایش دعا داشته، در دل شب دعایی داشته، در ماه رمضان دعایی داشته، زمانی که به حج و عمره دعاهایی داشته و الی آخره. اما این دعاها و این راز و نیازها هدر نمی روند. بنا به فرموده پیامبر علیه الصلاة والسلام، این دعا برای این بنده در کارنامه اعمالش ذخیره می شود و فردای روز قیامت این همه دعاها برای او جمع آوری شده. این همه دعاهایی که داشته و در دنیا استجابت نشده، اما اینجاست که فردای روز قیامت برای او اندوخته‌ای هست، ذخیره شده، جمع آوری شده و در اونجا به او گفته می شود که این حسنات و نیکی‌های دعاهایی که داشتی. حال توجه بفرمایید، این بنده مسلمان چقدر در اونجا شاد و خوشحال خواهد شد و چقدر شاد خواهد شد و
به خودش این را میگوید که الحمدلله که این دعاهایم در دنیا استجابت نشد و برای من ذخیره شد در جهان آخرت، در روز قیامت، اون روزی که همه ما به یک حسنه هم نیاز داریم، اون روزی که تک تک افراد در اونجا دنبال یک نیکی می باشند. پس توجه بفرمایید، اینجاست که الله ذوالجلال به بندگانش رحیم می باشد، مهربان می باشد و به کسی ظلم و ستمی روا نمی دارد. اما عدم استجابت دعا الان روشن می شود که در نهایت همین عدم استجابت دعا به خیریت این بنده است. فردای روز قیامت که این همه بندگان دنبال یک حسنه میگردند تا اینکه خودشان را از دوزخ و از این جهنم نجات بدهند. پس توجه بفرمایید، این لطف الله واحد عز و جل و این عنایت الله واحد عز و جل به بندگانش می باشد. اما انسان ها در واقع، من و شما این قضایا را در واقع نمیدانیم، چرا که به علم غیب احاطه نداریم. نمیدانیم که اگر این دعا استجابت شود چی می شود و اگر استجابت نشود چی می شود. ما نمیدانیم. همانطوری که عرض شد در نشست‌های گذشته، فقط ما مأموریت داریم و مأمور شدیم زمانی که مشکلی داشته باشیم از الله ذوالجلال بخواهیم و اذا سألت فاسأل الله، یعنی اینکه از غیر الله ذوالجلال مسئلتی نخواهید، درخواستی نداشته باشید، فقط و فقط از الله بخواهیم. و اذا سألت فاسأل الله. و دنبال این روایت رسول الله علیه الصلاة والسلام و اذا استعنت فاستعن بالله. و باز هم در واقع هرگاه کمکی بخواهی این کمک را از الله درخواست کن، نه از شخص دیگری. توجه بفرمایید، این روایت بسیار مهمی است و به عقیده اسلامی برمیگردد، به عقیده تک تک ما برمیگردد، به یکتاپرستی برمیگردد، بر اینکه یک بنده مؤمن فقط و فقط متوجه الله عز و جل شود، نه متوجه در واقع این ولی و این قبر و این بزرگ و این پیر و غیره. هیچ احدی نمیتواند دعاها را درخواست کند. رسول الله علیه الصلاة والسلام، اشرف مخلوقات، سرور بشریت، کسی که الله عز و جل او را اختیار و اصطفا نموده، الله واحد عز و جل بنده خودش سرور بشریت برای راهنمایی و هدایت بشر اختیار و انتخاب نموده و ارسال فرموده. همین رسول الله علیه الصلاة والسلام از دعا بی نیاز نبود، با اینکه سرور بشریت بود، با اینکه پاکترین شخص بر این کره خاکی می باشد، با اینکه الله ذوالجلال او را ارسال نموده و یک پل ارتباطی وحی بین پیامبر و بین الله توسط فرشته وحی برقرار است. اما همین رسول الله علیه الصلاة والسلام دو دست دعا و راز و نیاز بالا می برده، از الله دعا می کرد، دعا و راز و نیاز داشت. پس من و شمای نوعی بایستی چه کار کنیم؟ به پیروی از رسول الله علیه الصلاة والسلام این است که بایستی که دعا کنیم و دو دست دعا و راز و نیاز بالا ببریم. در غزوه بدر رسول الله علیه الصلاة والسلام با اینکه در غزوه بدر حاضر است، غزوه بدر برای چه حاضر شدند این مسلمانان؟ حاضر شدند تا اینکه بر علیه شرک و بر علیه مشرکین شمشیر بزنند. جهاد است، در میدان جهاد رسول الله علیه الصلاة والسلام و یارانش امثال ابو بکر رضی الله عنه و ارضاه حاضر شدند.
اما آیا میدانید که پیامبر علیه السلام نگفت که من پیامبرم و من نگفت که من از طرف الله ارسال شدم، نگفت که من به هر حال دارم توحید تبلیغ میکنم و این گروهی که مقابل من مشرکند. کبر و غرور به خودش راه نداد که دیگر اینا کی هستند؟ بر اینها غلبه و پیروز خواهیم شد. اما پیامبر علیه السلام در همان لحظات متوجه الله شد. در همان لحظات دو دست دعا و راز و نیاز بالا برد، شروع کرد به دعا کردن. یا الله، دعا کرد و درخواست کرد یا الله ان تهلك هذه العصابه فلن تعبد بعد، او ان تهلك هذه العصابه فلن تعبد بعد في الارض. اینجاست که پیامبر علیه السلام این همه دست دعا بالا برد و دعا کرد و راز و نیاز کرد و اشک ریخت و میفرمود که یا الله، اگر این گروهی که همراه من هستند توسط این مشرکین کشته شوند، نیست و نابود شوند، دیگر پرستش نخواهی شد. یعنی این افرادی هستند که تو یا الله تو را پرستش میکنند. اینجاست که پیامبر علیه السلام این همه دعا داشت و دو دست مبارکش بالا برد. ابو بکر رضی الله عنه همونطوری که در روایت آمده از روی مهربانی و دلسوزی به پیامبر علیه السلام گریه‌اش گرفت و به رسول الله علیه السلام خطاب داشت کفاک، یعنی کافی است پیامبر. توجه فرمایید، آنچنان پیامبر علیه السلام دعا و راز و نیاز داشت و گریه داشت. به اینجاست که ابو بکر رضی الله عنه و دیگر صحابه کرام که در همراه پیامبر بودند دلشان به رحم در آمد برای پیامبر علیه السلام، دلسوزی داشتن نسبت به پیامبر علیه السلام. این همه دعا، این همه راز و نیاز، و شروع کرد ابو بکر به سرور خودش میگفت که یا رسول الله کفاک، یعنی اینکه کافی است ای پیامبر علیه السلام. پس اینجاست که در نهایت این مبحث عرض کنم بر این که هیچ احدی نمیتواند از دعا و راز و نیاز بی نیاز باشد. فقط مهم این است که یکی از مهمترین شرطهای دعا بایستی که به جا بیاوریم که فقط و فقط دعاهایمان، اشکهایمان، راز و نیازهایمان متوجه الله واحد عزوجل شود لا غیر، تا اینکه در نهایت یا اینکه الله واحد عزوجل به لطف و کرمش دعاها را استجابت کند و یا اینکه به لطف و کرمش این دعاها را در روز قیامت نزد خودش در پرونده اعمالمان در اونجا ثبت و ضبط و قید شود. و آخر دعوانا ان الحمد لله رب العالمین.